السلام علیکم دوستان. اگر شما را ترس مردن، خیالهای خرخیله، لرزش بدن بیزار کند و بعد انالیزهای خون، بعد کردن EKG در تنه شما یگان خیلی کسلی را متخصص های یافته نتوانند، کسلی شما این کسلی روحی می باشد، یعنی کسلی نیوروز می باشد، این کسلی نیره سیرکولیتر دیستانیه می باشد، ویگیتاسیون دیستانیه می باشد و در این حالت با شما پسیخولوگ یا که پسیخوتراپیوت ها باید کار کنند. اگر با شما یاردم پسیخولوگ یا که پسیخوتراپیوت در کار باشد، سوال خودتان را دادنتان ممکن و به من مراجعت کردنتان ممکن. تشکر.